نه خوشبختانه نامه دکترین پیدا کردمه. چندین مورد به ذهنم رسید. در اون مقطع با کسی رفتم بیمارستان سینما پزشکی با چه رفیقم رفتم الان نامه پیدا کردیم. الان دیگه خاطرجمم و یه خوشحالم زاین جرانی هم نیسته. فقط ایترام نامه الان برام تحویل بدم. فقط خواهم باسم یه انده چی سرد کنم. سیدا یه هر صحبت کنم ها. تو واقعا سیر رفتی بی خارج از کشور سی دایدری رفتی بی واسه؟ رفتم یا واقعا رفتم بی نامش هم دارم. ولی من الان صبری کنم. الان خواب نتیجه ایجارم وانه چه مدینه بپذیرم و یه نه نامه الان کامل آماده پاچه تمپلم کرده برسونم به دست خازی. خب اجازه سنن خوبه هر چه زودتر باید الان باید یک کاری بکنم. استاد این سنن نظریت سنن غیت کنی؟ الان یا باید با خوی صحبت کنم یا هم باید برم ترین رای یا باید با خوی صحبت کنم. ایترم از طریق تو واسطه و بوید باز دوباره برای صحبت کنی ولی حرف از نامه اینو فعلا نباید بویه ایده نفرم نباید همچون چیزی نه بفهمن جایی نه بابت یه خیال راحت بود در لحظه بزن این خیلی خطرناکه. این خیلی بیش از اینه چه تو بگوی خطرناکه. صحبتی کنن حرفی بر ما یه دوتان موضوع خیلی مهم فکر چه موضوعی؟ یا باید با خوش رو در رو صحبت کنم یا هم از طریق تو باید باید صحبت کنی یا هم ما برم الان ماشین یه چی رفیقت ما بسونم برم تلفنی با برادرش صحبت کنم که از طریق برادرش بسا یک کاری بگویشم مزاقش بکنه شما دیگه برگردم برم سازه. نه سیدا برای برادرش صحبت که بهتره. با برادرش صحبت کنم؟ ما خواست تخمه چون چند بار رفتم تا مدینه اصلا فوری نراش منو با اونه بست در اما خشم فوری نرا رو دونو چه برایتش فوری نرا برای برادرش صحبت کنی بهتره. مهندس داخل زندون میتونه آزادابی الان داخل پنجره دیرش اصلا موضوع چنه جریان چنه یعنی الان چه آزادابی باید برزاد مدینه آزادابی رو بود هر راینه بریم دوباره یه رای یارین جلومون هر راینه بخیم پیش بریم دوباره شکست میدی اصلا هر چه روز یه بهونه یار الان و شهر خارج رو ببین رگم رفتم تی دور الان داخل پنجره دیر میشه اصلا تا آزاد و بیخ با بارزاد مدینه آزاد و بیده بود الان جریانش چنید نه چه آزاد و بیدید بعد امروز داخل پنجره دیر میشه هر راین خوبه پیش ریم دوباره خراب شکنه دوباره یه بهونه دیاره دوباره یه رای دین جلومون گفتیم داخل زدون واسه آرامه بود دوباره یه رایده الان آزاد و بیره واقعا من دون کنم ته موقع تا داخل پنجره من فقط تو آزاد و بیره خبرم داخل با مدینه صحبت کنم گیت
دریان سیبو مدونه خبر داشته بود ولی اگه خبر بیارته خیلی آن خبر با برادرش صحبت کنم. حالا اسم برادرش چنه؟ شناسیش باش تا حالا روبرو بگیم؟ کاملا چند وقتی است و چه خبرم به یه دونه داریم. ارسلانه باید با ارسلان یه صحبتی کنم. مدینه هم باید گوش فقط در ارسلان بجره. هیچی بگم تو نبفرستم یا یه چیز هست دیگه نبفرستم یا افراد دیگه نبفرستم هیچ فایده نداره. تنها کسی که گوشش بجره ارسلانه. من باید سری به سه برم با ارسلان تلفنی صحبت کنم. فقط حواست جمع کن. اصلا راضی به هیچ قضیه باید نفر صحبت نکن. نه کاملا نواسه یاد راحت بود اما وقت زودتر باید برادرش صحبت کنم. حواست دو تام نامه نبیار. باش اشکال نداره. حواست دو تام باش شبه آخر تیوری تماس بیارم و یه من ماشین داره. ارسلان جواب بده. جواب نه یه بار دیگه تماس بیارم. الو سلام. خوب ارسلان؟ خوبی؟ سلامتی؟ مهندسم خوبی؟ سلامتی؟ ممنون. کور تشریف داری؟ در خدمتم. ارسلان مزام تو بیام. خواستم راجع به موضوع مدینه یه صحبتی باش بکنیم. من گوشت نیجا رو برگردم برم سر زندگیمو غلن. حالا یه لطفی بکنی یه حضوری بیه یا هم امکانش نیستی که حضوری بیه باش صحبت کنی یعنی خوام کسی موضوع رو بفهمه یا تماس تلفنی باش بگی قلم صحبت کنم هم شماره جدید چه پیدا کنم رای کنم سیت حتما یه تماسی هست بگی باش یه رایزنی بکن بالاخره ما هم دیگه اشتباهی کردیم هم انشالله زبرانی کنم یه مقداری ناراحت و بیده فعلا نگرانم یه لطفی بکنی دست در نکنه ممنون توم حتما باش صحبت کن ارسلان حتما باش صحبت کن ارسلان یه ترسی زیتر خبر شد بده و ما به هم خوام بیام حتما و زوری بینمت باید صحبتی کنم و امکان شم بی حتما یام تید پس منتظرتم دست در نکنه ثواب داره من انشالله زبرانی کنم دست در نکنه من میکنم باش حتما سرتی زنان موضوع نه حتما با صحبت با خبران که اطلاع بده اون هم تماس رفتیم گردنه بالا هم منطقه ارسلانی نه هم برفگیره فکر نکنم چه با ماشینم بره سم حضوری برم خدمت ارسلانی رو حالا بنده خودم بیا الان با ماشین شایی فکر نکنم با بره دلیل برف و بارون گردنه بالا برفگیر رو بینه منم
خواسته ای برای برادر مدینه صحبت کنیم موضوع حل کنیم از طریق برادرش کاشتی رای بوی چه اند دوباره سیده بون داخل زندان کاشتی کاری کنیم ترهلش کنی کارم خیلی نگرانشم زیاد استرسی داره دوباره اندونه یفت داخل زندان خواستم باید برای تصمیم دوباره برای لازم بعد بحث کنیم یا یه چیزا بگم درسته خطره بهتره حالا تا اون برم یه آرمین گناه داره انتظار داره ما با ماشین اومم یه چرا که دارم همراه بی ماشین پوکی خواهم برای خورده به وسیله برم بالا یه دوشکاری برم به پنجره دوشش بره ماشین برم زیده پیار رو بیام لا خواستم برم بیام خب برای سرشیزه ایتر خواستم باید بریم ولی ایترسم نه خطره بهتره نسته حالا تا برم یه سرش رو بیامم برای سرمو آرمین ده گناه دارن دیدن کار ناری؟ خدا یا الله یا الله آرمین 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 سلام خواهدتون سلام خوبی؟ چی داخل؟ نبود داخل نمی اصلا خیلی وسیله بهشون بچه یه رفتاریه ما احتیاجیه وسیله کنه هم سر بچه هم بزنم خیلی ما هم سر بچه هم بزنم ایگاه احتیاجیه وسیله کنه میفهمی؟ اما بده زشت بیا بگه ما رو آشماله برون داخل خیلی تو هم سر بچه هم بزنم یعنی چی؟ این ما بوری درنش کرد درست من یه رفتاریه یه برنامه من نیفهمی تو ایگاه احتیاجیه چیزی کنه زلی بچهتون رفتاری کنی احتیاجیه وسیله کنه هم سر بچه هم بزنم فراموش تازه یادتونه چی بچه کاری نکی چی برمشتی میشن بله شرط بچه سکو ایگاه اگه بخیتون احتیاجیه رفتار وسیله کنی کنه بخیتون رفتار کنی صبح می برمه شده دینم یارو هم توی تاسته این چه خبره؟ سلام علیکم کنیم. تازه به یاد شما چیه بچه داشته مو یه سکو. مرغی باید چند این وسیله مردم سر بچم بیا این وسیله مردم سر بچم بزنم من دادگاه خواهی دست نیم جیری بیا ناراحت تو بی جیری وسیله یاد رفت ها زلی قاضی گفتی بچه من بچه تیم نبره دو تا بچه گم تید بوین گم آرزو هم تید بوی تخت مدینه هر وقت خواست بیاد تید هم تید بوی نداشتم چه مثلا دو تاش قاضی اچه داشت ما نه الان الان هم چیزشون صبر کن شد الان که؟ موضوع اینه تو میسر آرمی بزنی مامان سر بچه بزنم یه وسیله به نیله الان وسیلیتونه چوردی بعد این مدت حداقل یه سیش وسیله بیشتری بابا. بیاوردی که مش بیشتری بچردی هم مدت هر رو اش سر بذاری خوب همین با خیلی وسیله بیمه من وسیله هم بیا وسیله همه چی لازم بوی ایسونی میارم هر چی هم لازم بوی ایسونی میارم ولی به تو ربطی نداره بخون قبلا کار دامش بی تلید سب کن قبلا کار دامش پیلم ریتو میبینش که اون خوش بره با مادرش هم برش گفتم که مادرش برش من شهر کاپیشان هر چی خواست بسونه بیزید چند من وسیله هم سه موردم نیلش یا مادرش نیلش بیام زیرو یا خوش نیلی بی الان ما بگم چه لازم داره با پیل دام خوش گم هر چی خبر با مادرش برم شهر تو بسونه هر چی تو مثلا یه چیز صحبتی کنی
یعنی الان- مثلا که 11 شو نه زیاد من از کنی هیچ مشکلی بین آرام شد سبی من فکر کنم الان خب، تو چه وقتی غذا؟ الان بعد این همه مدت چومه سرش بزنیم من فکر کنم الان سیش کاپیشنی لباسی وسیله کاپیشن. مورد نظر یاری الان خب این نه. لباس دردشی که خب باید دست بمون چه برمش من شهر کاپیشان بسونم سیش لباس بسونم سیش اندازش من اندازه شدم میتونه حفظید بلدم چه سایز سیش خوبه بعدش هم اجازه چند مدت فراموش شدی الان یارتومه من نیر بیام چه تیگوی هر روز بیام سرش بزنیم من چند وقت داخل چه بیام پیروز اومد الان هم خواستم به خاطر یه متر ربطی نداره بعدش هم تو خود برد مثلا درجی مثلا خطاب بود چه هر روز به دادگاه و پاسگاهی تو ربطی نداری میخواد باید زن مردم بس کنی مثلا مساعد را برادر اتیازی رسایه ندارم سیکو کاری نکی چه برمرسی همیشه دن الان بیاتید چه دست بینه جریه یا دارگاه داشتم مامان یه سری بچن بزنم هیچ حقی وسیله نوردم سیش اومد تو منم چی لازم داره با قول یه هیچی نیوریسیش نه لباس یوری نه کاپشن یوری شلوار نه میاری این اشکال پول نداره. آوردی. الان- میخوام بهتون باخم برام پول شب آوردی سیش. یا الان خب بگو قضاوت الان کن الان وسیله بردابلش مساعد بردم هیچ مشکلی نه وسیله نوردم ببین سیکو بجوش تو تمیز بیرو برادر اینو میخوام بچن مامان سری بزنم دو من تیتو بچه تو اتیاز نداری نو اینو نبیدی بیا تو بیام برمش اتیازی نداری نو برادر بشی برادر اتیازی نداری نو برادر الان سلام کاری سب کن مساعد را ولش برادر کن زن الان هیچ کاری نشه ولش کن این یه ویسیو موچی چهار تا میاری برادر تو تا هر وقت به تبینی تری بهش خونده صداش کنی بیرون ببینی پشت که گوشی خانه نیست. وایسنه زن کی باشه وای همین رفتار تا پشت گوشی نیست برادر باشه هر چی گوشیاری ببینه بعد چند مدت ببینیش. به یارتی یه پسری داشتی باشه، چند تا خب. میوه و یه موچی الان بیاری اما شوزوی خراب شد بیشتر شد حداقل بعد این هم مدت تو مزه خورده میوه و بیل حداقل بهش تا میوه لو خرد آرمین زمشو که بیار آمین زنش تو گوش براتیش زرا ها خد را الان بکنه حداقل اونم بخریم این همه چیز برسی مدینه خریم بعد چند مدت او سو یارتی یه پسری داشت یعنی یه کاپشن یه بیامسیش پسری داشت بعد چند مدت او سیاه صحبت کنی تو تا جای خاک رو باید بکنی آرمی تو نوردی یه چند روز اومدش خونه مدینه ایسون برای با یه میوه و این خاطر گول بزنه حاکمت هم کنی چه خواه بود گول خاطر چیز کنه با میوه مرد میتونم شکم تپور کنم بعد بیاد سراغ درس تا بجره من چه لازم داری بسونی نه یه پلاستی میوه و یه مرجی بیارم زیگو کمچ هم کنی یه بو کمچ دوباره داخل یک سال تا مرج نالی میوه هستو اجا مرد میوه خیلی اتیاز نه آرام مرج میوهش آرمین نارات یا بو سیپ دهش حاکمش هم کنی زرا همش حق بره واقعا پدرش شاید بخواد چی که ماچش کنه الان اما این کارش اشتباه بشه با مرج و میوه کمچش کنی ها این همه مدت فراموشش ایست بیا نه الان درسته این مدت شدن الان خوش که کارت دامش بی الان مت در جریان نبیرش و نسر کارت داشت بی باید بیاورن سراغ درس چه بجره بیاورن ته معلمش بگو درس پسران ستوره لباس بسون سیش الان شاید هم بخواه بیشتر بهش توجه کنه الان شاید به اشتباهش پی برده بود اچه همش فرصت بره شاید هم قبلا زنده بینه خراب چی زینب من بی اصلا اله داخل شرچن نیومه رو چه بچه دارم یا ندارم ایمان بودی چه تا مهندس خونه چرا دامو که مهندس که مچه مو بچه میچی الان زرنج و بیرده کاری کنه یا رته مدینه و شاید بخواد زمینش الان دستش وازو بیره بخواد پسر شاید زار بالاتری برسونه اچه همش فرصت بره
نه این فرصت نیرمش اصلا بیا قبلا هیچ کاری سیمو به تیرانه قبلا سبداری و موزینه اصلا نیومه بگه به تیران تسی لازم داره داخل شرکت سن مای نیومه و سمیمه پیل نرام مهندس که مچه میو به تیر میچه الان دوباره سی دستش وازو بیره بای پلاسی میره یا تو اصلا حوصله نه صبح زیر رفتم وایسن شزیرم تا وایسن زی سپالی ها این ترمایشه این سال ماه شزیرم الان 6 ماشه ولی مریض بی نزایش بیداشت اصلا نه بعد زورو بیره مصر شاید بخواه بسش کنش نه باید زرایت باش برخورد بچنده شاید بخواه جد اشتباهی کنه با این رفتارش حداقل باید باش خوب بود حداقل اگه مادر بزرگ نامک سراغ خشبتیلش نسه بتونه یکمه چی خشبتیلش کنه چون خبریش نمو بیش آدم دیر نیایی مادر بزرگ خوشخواست ولی سنشی معلومه پسرش هنوز قانه نو بیروی ایموز حداقل باید چند بیشتر بش کنه اشتباه کنه چیزی باش برخوردی کنه بعد یه مدتی ها با یه مرجی و یه پلاستی میوه خبر کمش آر میکنه ما ترچی باسم این شرایط سیتسنی خواب با یه مرجی و چند دونه میوه بیا کمش آر میکنه هیچ وقت می اجازه رمش نیرم اصلا سبات چند مدتی اینیا فراموش کنه چه آرمی پسرشه بعد یه مدت اصلی و یا چه پسری داره هیچ کنه همین راتی ایلی مشه بیاته آرمی بره بعد یه مدتی اگه آرمی پسری نه ایوه دوه نه stay يبرده ها كتوك تنامني استنى شي رفتم بیرون دو که موقع مهندس داخل پنجره دیرم این تیم بدین ایستا آزارابی چی می‌فهمه؟ مهندس هم پنجره رفتم دو که موقع اومد بیرون پنجره واسطابی الان ایستا آزارابی مدینه خبا بارزات آزارابی رو اشتباه می‌کنی؟ نه مدینه خون با تیل خون دیرمش من پنجره واسطابی فاطمه يقول تو مهندس فلان داخل زندان استوری آزاد مدینه من کلاخ ماک چه ماردی کنم فاطمه واسه چند بارن دقت چیرم داخل پنجره واسطابی فاطمه مطمئنی چه قشنگی داخل پنجره؟ ها مدینه خون با تیل خون دیرمش مهندس خوش بی الان تعجب چرا چه مارد بری مهندس باید با رضایت آزاد بری بود الان چطور آزاد فاطمه غیر ممکنه من الان دیروز دادگاهی داشتیم داخل دادگاه و ما از اون بعد تمام دوباره برش داخل زندان چطوری آزاد بودی؟ مدینه من خون کلان تعذیبی کنم خون کلان مغز و مایش رو فاطمه تا روز آزمه نبونه من امضا نکردم هیچ وقت آزاد نیبود فاطمه مدینه هر رای نبریم دوباره یه بهونه یاری و استادجی نیست بیشتر از اون کلان عصبی و بیرم خون باطل خون دیرمش خواستم تو کنم تا موقع دیرمش من پنجره واسطابی چند بارن دقت کردم خوش
فاطمه من باورچی صحبت شما چیه من داخل دادگاه از روبرو بی با مدینه من فاطمه غیر ممکنه تو به همین راحتی آزاد بو بیا مدینه شایدم دادگاه همین طوری شایدم سند بریره بوسیش فیش ناره بون و جروشون بره بو سرا انچه به راحتی هل نیومد الان فقط با روزای تن باد آزاد و بیدی سند فیش هم چیزی نیچسی الان چطور رو بیدی کنم میخوام شچه مارد رو بیدی خواهم استبی رو بیرم اصلا چه رای داشتی آزاد بود چه رای داشت بجز به اونه چه من فقط به خاطر بیماری رفتم تی دویدور و شهر خارج رو بیرم فاطمه یه چی حس و چه پشتینه فاطمه یه چی حس و چه پشت من مدینه من همینه گم هر رای نیره میشه چست موده من هر رای این نیره سند میه با پیش- اونه نزلم چه میلیان صادره بود میلیان این طرف صادره نبودی الان این چند روزم منتظر مریه بیدی منتظر به چیت بیدی با تماس بگیر با تماس جلو رفتی دادگاه دیرش الان چطوری آزارو بیدی فقط باید با رضایت تا آزادو بیده بود فاطمه یه مشکلی هست و چی این میلیان طرف صادره نبودی الان چطوری آزاد بیومه چسی پشتینه چسی پشتشه داره که چشی کنه فاطمه باید که حتما این قضیه نبفهمی من جریان سنه مدینه من نونم فقط با تیل خون دیرمش من پنجره واسابی الان اون چیه چه سند نار و جلوش یا فیش نار و جلوی اومره و سر انچه ای به همین راحتی آزاد میوبی شاید هم پارتی داشته بود شاید هم کسی نداشته بود پشتش بود سیسه هر رای نرین هر اینی نرین دبار ایاد زلمون بهونه یارستیمون هر بهونه یار دبارشی چستمودی فاطمه من باید بفهمم الان سنی بود مدینه امروز آزاد بی صبح رد دوباره مریه تگو عقب صبح ره کارده انجام میدی فاطمه خم باید بفهمیم می چی نه آزاد شده فعلا خد دستبی بکن آرام نکن مثلا این بیو sen beraber de kadın deriz o. ببینم میخواه ناراحت کنی میخواه بالاخره درستی بود الانم آخرش معلومی بود ثابتی بود سیمون فاطمه سیتر به هر راه بخوایم برای درسته بود انو دوباره خرابی بود مدینه دیت سنو بیده زنده اون خراب بود الان انت میخواه ناراحت کنی میخواه فاطمه مدرسشان داخل زندان چیت سمدن زنده ایم و آرامش داشته بود خوب بود لغم قطعیش بستونم مریم صادق کنم ولی هر روز رن داخل دادگاه هر روز رن چلانتری اساسی خمزش چه روز رن داخل دادگاه و شر بخوای قضیه تموم بود فاطمه بالاخره یه روزی تمومی بود یه روزی شکست چیدیم یه روزی همه چیز خوبی بود ده تا چه نیتن اذیت میکنه الان انی خواب بجوری مدینه اختا ناراحت نکن معلومی بود تو آزاد و بیری به چه دلیلی آزاد و بیری الان تم لیاقت چه نرایتن و خود کنی ایتن اختا ناراحت کنی فاطمه یه چیزی هست که پشت مهندس داری بخواد باید حتما این قضیه رو بفهمم من جریان چنه الان یه بارزان باید آزار بود چطوری آزار بود خب من کلم و همه شک کردم شاید سندی فیش اینا رو بوم و جلوش اومده بو سرا الان لیاقت چند نرا چطور بخوای عشق خطا داری بالاخره یه روزی همه چیز درستی بود همه چیز فاطمه من فقط سی آینده خطونه آینده تونه بسازم زندگی تو خوب آرامش داشته بوم زندگی ایتنا نیه بود چند روزه بیان مزامه بونه روزه بیان ازیت میکنه فقط بخوای قضیه هر چیزی تحت تموم بود چیشا آرامش برسیم آینده تو برسیم الان منتظر و چیلم بمون منچه زنجی زن مریه تصادر کنیم فقط این مریه چه مونده انچه همه چیز ده تمومه همه چیز بین خمو مهندس تمومه الان این مریه هم صادر رو بود داخل این ساختمونی کنیم تو سرا حتی مهندس هم داخل ساختمونی کنیم سرا من هم صد زامکان داره برم فاطمه این دست بردار نیست دست بردار نیست دست سرمونی اردار
مدین اخشم آخرش و اشتباهی چه پی بره و کاری چه انجامی دا پشیمونی بود. حتما تا چه می فرش کنم تا چه می تعمل کنم. خب مدین لیاقت چه نه ارتب خیلی و خود که ایتون فقط خطه و دستی بیتون فقط باعثی بود چون الان شکست کردی مدین باید خمون تلاش خمون نکنی الان تیتون و خود کنی تی خود فکر کنی شکست کردی نه دوباره تلاش خطه کن تلاش خمون نکنیم هر زوریابی و استعداد بومه چیزا تموم میکنیم همین الان رابطه بین خمون مهندس نیست فقط ایمیلیه که منتظر شیم صادره بود منتظر بچه با من فقط سیمی میری یک سرمدت رو داخل دادگاه اومد شد راش صادر کنه ولی هر روز یه مشکل پیش اومد هر روز یه بهونه آوردن هر روز حتی دونستم چه روز ایتسمی بود الان هم میخواه ناراحت کنی بیخیالش بود بالاخره به موقعش همه چیز ثابتی بود همه چیز بود سیمون الان هم کاری بهش نراشته بود ختم میخواید سنون اذیت کنی سنون ختم ناراحت کنی الان هم بسیل اومد ختم ناراحت نکن دوباره ستاش بود کور پریستاش بیاز نبود سلام من داخل میخواه ختم ناراحت کنی بسیل دوباره بسیل ناراحت بود نسته خیلی ناراحت بی چرا بیتی آرمین یه خورده رسیله بابیستیش دوباره برگشت اون موقع چرا بیتش؟ ها برگشت و رسیله پرچه بدر زرای خورده باش بس شد الان زرا وسیله لقب نداشت؟ نه ده نسته ناراحت و بی کام برن داخل شهر کار دارم نصرم که ناداره زندگیش خراب بود حتی مهمش به قصد مهندس بیم زندگی خمونه خراب چند زندگی نسل خراب چه الان گته حرف زرا چی بی؟ ولی ناراحت بی همین تناب و رسی داخل شهر الان چه ربطی داشت آرمین بچه شد وسیله بوسیش خواست که سرش بزنه الان مقصر اصلی رو زرا خوش به ولی سازندهش خراب چه دوباره همه چیز اثر نصر خالی کنی الان نصر را داخل شهر؟ الان تایه نصر را بذارید الان مرکز داشت رسیده نه اون خواهم تا داخل شهر بیام دارم کارت یا در پنزرستان زن تمام شروع بیچه بیان در پنزری لبریم ساخته شد الان هوای دو روز برف بارون بی ها بخاطر می برف بارون اگه صبح هوا گرم بی بریم بیاریم شو استاد بیاد شو کار بخاطرش فردا بعد چند روز من شیشه نپاک کنم Kavçı mühendisi azat çirdi. Ve rahatı azalmıyor bir.
تنها راهش اینه که فقط یا با سند آزادا بری یا با فیش، ولی چه سند با سیش. بالاخره یه روزی همه چیزی بذاره، همه چیز ثابتی بود، همه چیز درستی بود، فقط منتظر ایمیلی مدینه که با چی تماس بگیره و میلیش صادر بود. اون موقع همه چیز تمومی بود، اون موقع همه چیز درستی بود و با خیال راحت زندگی مونه که به دقیقی نرودیم چه بخیم بگوی مهندس بیا، زرا بیا، زینب بیا، 3-4 نفرش هم به ساختمون کنیم سلام تا اون موقع بنام زایگاه داریم برن یا نه، کسی نداریم برن کشی یا نه، چه میمان اذیت نکرده، چه میمان از دست Aba bobu ta te ata to tu da do du so sa su ra ru lu ba bobu ta to da do sa so ra mo mu ro re a ro ra آرزو درس رو تمیز بخونی. حسین پنوشتی؟ نوشتی مشقتن؟ امروز هم مدرسیت تعطیل بیره دوباره امتحان بکنی؟ آوردش آرزو؟ بیارش تمام شروع شروع یه پارتی هم سرویس دارم شروع
آرزو یه دو دفعی همومی من پیش توی شو بشوی توانتون شو چی پشت من هستی؟ چی کاری انجام میدیش؟ که من چی کنم؟ مدینه خانم راستش سعید با کمک وکیل و صدیقه آزاد شد. رانم از طریق سند آزاد شد. ظلمش هم الان مطمئنی؟ آره مدینه خانم مطمئنم. ظلمش هم زیاد سنگین نبود. الان فهمیدم چی؟ نان صدیقه وکیل گرفت براش با از طریق سند آزاد شد. خانم افراطی میگه که از طریق صدیقه و خانم وکیل سند آزادابی. الان مهندس از طریق وکیل صدیقه آزادابی و گفتم شک هم داشتم گفتم که از طریق سند آزادابی. الان ساغر خانم خود مطمئنی؟ آره فاطمه خانم مطمئنم. من ساغر خانم خیلی ازت ممنونم که ایمان در جریان رسیدن که ساغر خانم. خواهش میکنم مدینه خانم. مدینه یه همین وظیفه‌مه. همین صدیقه که همه بهونه نیار زده و انا صدیقه که بس باید دست برادرش فاطمه صدیقه چه هیچی نراشته نرچی نراشت هیچی می دستش نبید. خب از طریق وکیل هم آزاد آبیدیم وکیل که رفت سر پرونده. آره مدینه خانم از طریق وکیل و سند آزاد شد. حالا فاطمه ده مطمئن آبیرم که الان مدینه ثابت هم بود که تا آزاد آبید از طریقی بعدش هم یه بار دست طریقه ندوی که گیرم داخل همون ساختمونش هم پرتش کنیم از طرف یه بری سال زنده ایمانه خرابی کنه روز و روز مونه بدتری کنه. فاطمه رو مرگش روشو فهمه که اشتباهی انجام داد. بلای سرشو بیاریم که اون فهمه هیچ کاری انجام داد. حتی مثل که تاسه میکنه وشتش Sonuç tutuyorum. Şurası yüzden kalktırdım. Başka bir kapı alayım. Ya restoran kahve sırtlanıyor.
Hatun nime şu? Sen
هذه عزيزنا بخير وقرنسي انا ما قرنسيكم لا بخير كان عندي راس كان